به نام خدا. جلسه سوم است. خب جلسات پیش ما یوزر اینترفیس گفتیم یا همون یو آی گفتیم که ویو پورت ها رو گفتیم، یک سری شورتکات هایش گفتیم که مثلا تاپ و فرونت و لفت و پرسپکتیو داره و یک سری این بالا سلکت و موو و روتیت و اسکیل یا رو گفتیم. پایین مثلا گفتیم در مورد آیزولیشن مود و لاک و ویو پورت ها رو گفتیم. دیگه یک سری زوم سلکتد رو گفتیم و یک بار با یک سری چیزا مانده از پیش. یکی که حالت اسنپینگ یا همون گفتیم که مثلا یک آبجکت میخواین در یک آبجکت دیگه بچسبونید با از ورتکس استفاده میکنیم که از یک قسمت بود، شورتکتش هم اس بود، میزنیم فعال میشه. باز اینجا ما اگه نگاه کنید سه نوع داریم حالت اسنپ 2.5 3. اگر نماها رو ببینید یکیش بالاست دوتاش پایین است. نه حالت اسنپینگ که 2D به صورت است. مثلا من اینو میارم با اسنپ نمیشه، میبینید به خاطر چی؟ به خاطر که 2D فقط اون دفعه x و y خودش است، این دو دفعه x و y خودش است، ولی این دو دونه میشه اینجا اسنپ. میبینید پالی هم چسبید. در حالت 2.5 در یک فضا مثلا ما این رو می‌کنیم در اسنپ میشه، ولی یک چیزی که داره اسنپ وقتی میشه این همون بالا اسنپ، یعنی این محور این قد از اینجا اسنپ شده ولی پایین نماده که برای فضا مثلا بین فضای 2D و 3D کار میشه. ولی اگه من اسنپ 3D رو فعال کنم که یا همون 3D نمیشه، 3D رو فعال کنم این پایین آمد. در ویو پورت بالا بود ولی مثلا من در این اسنپ که تیری باشه پایین میاد، در روی سطح میاد. فرقای بین اسنپ هایی است. دیگه ایش مانده بودی رو گفتیم بردان. در حالت داریم به نام میرر چی است؟ مثلا ما یک همچین شکل اینجا داریم، یک تیپا حالت پرسپکتیو میریم. مثلا ما این رو میخوایم ولی یک میرر بزنیم. این میرره که بزنیم این میرر است. تقریبا همون کار میرر اتوکد میکنن، فقط با این تفاوت که مثلا شما اینجا میرید کپی میشه، الان این کپی برش اینستنس هست. اینستنس هم یعنی که اینستنس یعنی که این آبجکت کپی میشه، ولی از اگه آبجکت اولی رو تغییرات ایجاد کنیم همین آبجکت دومی هم روش تغییرات میاد. رفرنس مثلا یک آبجکت داره شما چند دونه ازش کپی میکنید، اون اولی رو اگه تغییر بدید دیگرش تغییر میکنه، ولی دیگر رو تغییر اولی تغییر نمیکنه، بخاطر اینکه اولین رفرنسش هست. و این مثلا یکی چیزاست، محورها است. مثلا در محور x کپی شده، مثلا کپی میشه در محور x کپی شده، در محور y، در محور z، در محور z کپی میشه x y y z z x. این محور اصلی رو مثلا بسته به ضرورتتون در جایی که استفاده میکنید از این استفاده میشه. از این محور رو میتونید تغییرات بدید. مثلا یه جایی هست مثلا میرر که در اتوکد بود دو تا نقطه رو میگرفتیم، ولی برای از این بر اساس محورها تعریف میشه میرر. این آفست هم که هست، مثلا این فاصله بین این کپی هاست چقدر میتونم فاصله باشه. من میخوام بالا باشه یا پایین باشه آفست داره. و یکی دیگه هم که هست من فیرو تغییرات بیارم. این یه قسمت دیگه است الاین هم در اتوکد هم داشتیم دو دستورش. الاین که هست مثلا شما من این رو اول انتخاب میکنم، این شکل من میخوام با این الاین کنم، الاین رو میزنم، شکل دوم میگه انتخاب کنم میزنم، میدید الان رفت باید الاین شد. اینجا بعد الاین که میزنید با یک همچین چیزی باز میشه x y z و این کارنت آبجکت است. کارنت آبجکت همین آبجکت تیپات ما بود که انتخاب کردیم. تارگت آبجکت همین کالمی که جور کردیم. مثلا پیوت پوینت رو دفعه پیش گفتیم که مثلا این قسمتی که هست
به این میگن پیوت پوینت. این در زیرش هست، درست است؟ این هم پیوت پوینت در زیر است. وقتی که ما این را الان میکنیم بازی پیوت پوینت و پیوت پوینت هم باشه، دقیقا همون پیوت پوینت را روی هم میذاره و دیده شده و x ما الان مثلا فقط میخوایم در محور z این الاین شود. x و y شو برمی‌داریم فقط محور z، یعنی این همینجا هست فقط در محور z خود بالا پایین میره. مثلا سنترش بگیریم در مرکز از این میشه سنتر کارنت آبجکت است که همون آبجکت تیپ اول انتخاب کردیم. سنتر از بگیریم در میگه سنتر تیپات در سنتر او کالم باشه. مینیموم الان مینیموم تیپات که همون پایین ترین سطحش میشه با سنتر کالم برابر شد. مینیموم با مینیموم همون پیوت پوینت میشه، چون به خاطر که مینیموم آبجکت ها هر کدومش زیرش است. یکم باید چیزشه مثلا ماکسیموم تیپات رویش میشه، بعد مینیموم تارگت آبجکت که زیر میشه با هم الاین میشه. اگر فتوشاپ کارکردن یه چیزی داره که مثلا الاین کنید، الاین تکست و پیج و چیزا، نه همچین حالتایی داره که اونجا ننوشته مثلا مینیموم سنتر، اونجا مثلا نوشته الاین لفت، الاین رایت، الاین سنتر، الاین میدل، الاین تاپ، الاین باتم. دیگه اینا مثلا ما اگه میخوایم حالا این بره ایکس و وایش فعال میکنیم، پیوت اینجا میشه سنتر این در اونجا بالا بره، چون من ایکس و وایش فعال کردم. دیگه مو در اصل این هم حرکت موو انجام میده، هم حرکت الاین، هر دو حرکت انجام میده. تا اینجا اگه بخوایم باشه اوکی میکنیم، همونجا میمونه، اگر نه کنسل میکنیم باز همون حالت اول میشه. دیگه یک سزونه بود که من جلسه پیش مانده بود براتون نگفتم و این جلسه یک قسمت دیگه هم هست به نام لایر که مثل اتوکد هم لایر داره. من یک لایر درش تعریف میکنم چون قسمت لایر منیجرش هست یا هم سیم اکسپلورر. مثلا من یک لایر برش تعریف کردم به نام لایر 0 یک باکس میکشم، چون این لایر انتخاب بود این باکسی کشیدم در زیر مجموعه این لایر شد، همون نستد میشه. مثلا من هر چی دیگه چون این لایر انتخاب بود من هر چی دیگه بکشم برای اون میشه که مثلا برای مثلا یک صحنه خیلی استفاده، مثلا تیری داره، یکی درخت خیلی سنگین میکنه صحنه، مثلا چمن است، دیگه بیلدینگ هست، اینا هر کدوم میخواین در یک لایر باشه که به راحتی بزنید. باز مثلا وقتی که میخواین کار کنید چون سنگین میکنه تیری، میخواین تیری رو شما مثلا هاید کنید، از این طریق مثلا اگه کلش در زیر یک لایر باشه شما فقط لایر رو کافیه هاید بزنید. فریز است، فریز که باشه دیگه نمیتونید تکان بدینش. به این صورت در میاد و مثلا استفاده کمتری از رم میکنه، به خاطر اینکه هر چی میکشیم از رم استفاده میکنه، رم اضافه میشه. باز دیگه اینو برمی‌داریم میاریم. مثلا این هم که هست، یه قسمتی که هست مثلا اگر ما ایاش رو برداریم از اینجا تغییرات ایجاد نمیشه، ولی در قسمت رندرینگ در شکل نمیاد. بعد اینجا حالت فعال بودن یک لایریه که مثلا این صفر دفالت است، مثل اتوکد یک صفر دفالت داره، هیچ وقت پاک نمیشه، نمیتونیم کارش کنیم. و یک اگر لایر نو میخوایم مثلا اینجا کریت نیو لایر مثلا، ولی یک چیزی هم که هست این یک کمی فرق میکنه با اتوکد. وقتی که لایر انتخاب باشه یک لایر نو جور کنید، مثلا اینجا میبینید یک صفر است، من لایر نو جور کردم، این انتخاب بود، مثلا روی ازی بودم، مثلا روی ازی هستم، یک لایر نو جور کنم زیر مجموعه ازی میشه. اگر میخواین که مثلا یک لایر نو جور کنید در بیرون یا فضای بیرونش یک کلیک کنید، این یک لایر نو جور شد. سه دونه لایر است. ولی وقتی که انتخاب باشه لایر نو جور کنید یا آبجکت نو بکشین زیر مجموعه این لایر میشه. مثلا اینجا یک لایر داریم مثلا اکتیو، اینا مثلا روی ازی گرفتم نه انتخاب است. این پلاسی که بزنید اد تو اکتیو لایر، اکتیو لایر ای است، مثلا لایری که اکتیو است ای است.
yes. باز از اینجا میتونید اکتیو کنید دایره رو. میبینید این دایره اکتیوش یک کلیک میخواد روی ازیو. این الان اکتیوی میشه، اکتیوی است. مثلا این انتخاب است ولی اکتیوی است. با این مثلا چیزی بکشین با این استفاده میشه. ما چند نوع قسمت کرییت، چند نوع مثلا آبجکت یا چیز داریم. یکیش پریمیتیو است. پریمیتیو یعنی آبجکت های اصلی که مثلا میتونید پرایمری که میتونید تغییرات مثلا بیاریم و با همین آبجکت ها کل چیز میشه ساخت. مثلا با پلین زمین میشه ساخت، با باکس خانه، حتی یک خانه رو میتونن مدل کنن. با مثلا تیپات شکل‌های مختلفی میتونن در بیارن. مثلا تیپات کانورت تو ادیت پولی میکنیم. مثلا شما فقط نشانتون رو مثلا دلیت میشه، قندان میشه، یا مثلا کدام کاراکتر میخوان جور کنن از این جور میکنن و خیلی چیزهای دیگه. به خاطر که آبجکت های اصلی هست. مثلا شما اسفیر کار دارین، یا با این اسفیر مثلا هم میتونید یک توپ جور کنید، هم میتونید یک صورت انسان جور کنید. خود در کل این آبجکت هاست. و یکی extended primitive است. extended primitive اینا خیلی استفادهش نسبتا کمتر در آبجکت های اصلی است. مثلا هیدرا این همچنین دو تا هرم روی در رو است. دیگه مثلا چمفر باکس هم استفادهش خوب است، میشه استفاده کرد. مثلا این برای بیشتر برای کاوچ استفاده میشه. کاوچ یا کدام بالشتی چیزی جور میکنم ازش استفاده میشه. کامپاوند آبجکت هم که هست. از اینجا مثلا یک سری کارا انجام میشه. اسکاترینگ همون درخت میخواین زیاد در یک فضا بانن، از اسکاترینگ استفاده میکنم که مثلا چون اسکاترینگ یک چیزی است که هم میتونه در سایز درخت‌ها را، مثلا یک درخت داریم نه، هم سایز درخت‌ها را خود قرار میکنه، هم تعدادشون رو کم و زیاد میکنه، همین که روتیتشون میکنه، هم اسکیلشون میکنه. کل کارا در اسکاتر باید چند تا پارامتر داره و رو تعریف میکنه، باز او خودش اسکاتر میکنه. به اصطلاح اسکاتر میگه اگه نامش شنیده باشین. دیگه این آپشن از اینجا آپشن بولیان و پرو بولیان بیشتر استفاده میشه از کامپاوند آبجکت. به خاطر که مثلا شما یک دیوار جور میکنید، میخواین یک جایش مثلا کلکین کنید، اونجا مثلا ضرورت دارین دیوار اونجا برداشته شده مثلا که کلکین مثلا مثل از پرو بولیان استفاده میشه. نمونهش نشان بدم بهتون. مثلا یک فرض کنید یک تعمیر است. من ایران میکنم از اینجاش مثلا کم کنم، انتخابش میکنم، میرم روی کامپاوند آبجکت بولیان که مثلا اینجا میبینید سابسترکت a-b یونیون. مثلا اینو بزنین این باشه مثلا این قسمت جدا میکنه ولی هنوز هست که باید خودتون علایه دستی جدا کنید. که بیشتر همین سابسترکت اینجا استفاده بیشتری داره. بعد از اینجا که ما این انتخاب کنیم بولیان انتخاب کنیم شکل اصلی که میخوایم بولیان شد. بولیان رو میزنیم پیک اپرند بی رو میزنیم این ازش کم کنیم. او از اینجا برداشته شد، سابسترکت شد. از اینجا جدا شد. ولی مثلا اینجا میتونید شما یک دروازه بانید یا مثلا کلکی میمونید. در کل چیز هم طرف مثلا من حالی این بولیان بود. پرو بولیان هم همین کارا میکنه، فقط فرقشی است که ولی یک چیز دیگه حالت کپی در تیردمکس چطور هست. وقتی کپی میخواین کنین دست شیفت هم میگیرین این را مثلا کپی میزنید. سه نوع حالت داره. یک کپی، اینستنس، رفرنس. بیشتر اینجا کپی و اینستنس استفاده، رفرنس خیلی کم استفاده میشه. کپی یعنی که من یک کپی میکنم این علیه خودش یک جسم علایده شد، این دیگه یکی علایده است، یعنی هر تغییرات من روی از این کاری نداره و همچنین نداره. ولی مثلا فقط یک دفعه نشان بدم راست این کواد منو میگن. کواد منو مثلا گزینه‌های مختلفی داره که ما اینجا مثلا هایت سلکشن بیشتر هایت دیگه خوش استفاده میشه، زیاد استفاده میشه. مثلا من این را سلکت کردم میخوایم هایت شود چون من این دو تا رو کار دارم. هایت سلکشن سلکت میکنم هایت میشه. مثلا
من اینو یک تغییرات میارم، میبینید تغییرات نامد روی دوباره روی از این تغییرات میارم هیچ. ولی اگر من مثلا اینو پاک میکنم از این اینستانس میگیرم، اینستانس که بگیرم و اسکیل خودش البته باید پارامترها که کار کنیم هر دویش میشن. من یکش انتخاب کردم ولی هر دوی به خاطر چی؟ اینستانس است، یعنی که کپی است و قابل تغییر با پارامترهای همدیگه. این آبجکت قبلی رو میارم آن هاید آل میزنم که بیاید آره بولیان چیست؟ این بولیان شده قبلا ایدیبل پولی بولیان میزنم. بولیان مثلا من اگه بولیان بزنم فقط یک بار میتونم حرکت انجام بدم دیگه نیست. مگر اینکه من دوباره ایرا برم کنورت کنم در ایدیبل پولی، دوباره بخوایم ایرا سابسترکت کنم. ولی بولیان یک خوبی که داره شما میتونید استارت پیکینگ نمیشه، اونجا پیک آبجکت نمیشه، اونجا استارت پیک میشه. خود من اینجا مثلا شروع میکنم هر چند تا باشه، مثلا 10 تا 20 تا باشه من شروع میکنم دانه دانه بولیان میکنم خلاص میشم. ولی برای بولیان شما باید هر دفعه او را بولیان کنید، دوباره باز کنورت در ایدیبل پولی دوباره بولیان کنید تا مثلا شما یک شکل دارین 100 جای بولیان داشته باشه. وقت بولیان میخواین کنید تال میخوره. بولیان مثلا دانه دانه کلیک کنید خلاص میشه. این قسمت شیپس است یا برای اسپلاین مدلینگ استفاده میشه. قسمت شیپ است، مثلا فقط خط با خط شروع میکنه، فقط خط است. با از این میتونید شما یه شکلایی بسازید. این به قسمت اسپلاین مدلینگ میشه اسپلاین مدلینگ که جلسه بعدی میشه. فعلا پلیگون مدلینگ کار میکنیم. دیگر مثلا این وقتی که شما یک شکلی رو میکشین این یک پارامتری داره اینجا که میتونه اینجا تغییرات ایجاد کنید. ولی وقتی که شکل کشیدین راست کلیک کردین این دوباره میکنن دیگه اون پارامتر نیست. اون پارامتر در اینجا قسمت مودیفای است. شما در مودیفای میتونید تغییرات بیارید. مثلا دیگه مثلا میشه 8000 نمیدونم چند است، مثلا 100 1 متر 1 متر باشه. انتخاب میکنید زیر زوم سلکتد میشه پیش میاد. مثلا این حالی یک در یک است، یک کیوب است. مثلا بخواید شما اینجا مثلا این حالی جایش معلوم است نه F4 جایش معلوم است. ما میخوایم اینجا مثلا برای از این سگمنت داشته باشه. سگمنت چیه؟ سگمنت مثلا شما میتونید او را از سگمنت ها خورد و کلام کنید یا مثلا فرو رفته ایجاد کنید یا اونجا را کدام تغییرات بیارین که از اینجا مثلا اضافه میشه سگمنت. 4 دونه مثلا 5 دونه اضافه کردم در طولش دیگه در عرضش 5 دونه. میبینید البته اینجا اگر شما اینجا مثلا این سگمنت ها رو اضافه نکنید، وقتی که این در ایدیبل پولی تبدیل کنید که کاربردترین بخش تیبل مکس هم ایدیبل پولی است، در اونجا میتونید با کانکت سگمنت بدین. حالا اونجا میرسیم که کانکت برای فقط مثلا این هم همون سگمنت یا کانکت نام داره. یا بعد که شما اگر اینو در ایدیبل پولی تبدیل کنید راست کلیک کانورت تو ایدیبل پولی. مش هست. مش یکی که مش با ایدیبل پولی فرقش چی است؟ مش زیاد مثلا سنگین میکنه آبجکت. مثلا وقتی که شما مثلا این خالی یک باکس است، ولی وقتی که مثلا یک جور کنید، مثلا یک چوکی جور کنید یا یک میز جور کنید یا کاوچ جور کنید با مش باشه خیلی ثقیل میشه فایلتون. و وقت اگر رم بالا داشته باشین که خوب است، اگه نداشته باشین جام میمونه، امکان داره تحت تیر مکس بسته شود. و بیشتر با ایدیبل پولی استفاده میکنم. ایدیبل پولی خودش شامل چند دونه چیز است که یکیش ورتکس نام داره، edge، border، polygon، element.
ورتکس چی است؟ ورتکس همون نقطه هایی که هست مثلا اینجا تشکیل میشه. شما انتخاب می‌کنید یک سری نقطه ها هست، درسته؟ اینا ورتکس است که مثلا شما اگر بخواید تغییرات رو بکنید طبق و این نقطه ها کجا تشکیل میشه؟ همون جایی که خط همدیگه رو قطع کردن، همون سگمنت ها ورتکس. مثلا ببینید من میکشم این طرف یا داخل میدم، ببینید فقط این نقطه ها، چون من این نقطه ها رو انتخاب کردم مثلا هست، مثلا من این چند دونه رو انتخاب میکنم یه رو میکشم بیرون، من سه دونه رو با هم کشیدم بیرون. نه بعد یک قسمتی هست، مثلا من این قسمت که هست این شورتکات های اینا چی هست؟ به نوبت 1 2 3 4 5 است از روی کیبورد. وقتی که حالت پلی باشه مثلا 1 میزنیم 2 3 4 5 دوباره 5 بزنیم از روی حالت بر باشه میشه.